درود دوستان، امروز 10 تا از بهترین فیلم های مهیج رو بهتون معرفی میکنیم. با ما همراه باشید. فیلم شماره 1 ریبورن. این فیلم ژاپنی کمتر شناخته شده با بازی تا ساکاگوچی یک اثر اکشن نظامی نفسگیر است. کارگردانی یوجی شیمامورا و طراحی مبارزه‌های نزدیک و واقع گرایانه ریبورن را به گوهری پنهان بدل کرده است. داستان سربازی مخفی که به گذشته خشن خود باز می‌گردد. با کتککاری‌های حرفه‌ای و ریتم تند، طرفداران فیلم‌های رزمی را مجذوب می‌کند. کجا تماشا کنیم؟ پرایم ویدئو. فیلم شماره 2 سیسو. This is not about who's the strongest. This is about not giving up. We had a word for that in Finland. سیسو. این فیلم جنگی فنلاندی داستانی از انتقام و بقاست که در روزهای پایانی جنگ جهانی دوم رخ می‌دهد. یک سرباز تنها در برابر گردان نازی قرار می‌گیرد و با مهارت‌های رزمی و اراده پولادین حماسه خونبار می‌آفریند. اگر از جان ویک و مد مکس لذت می‌برید، سیسو با صحنه‌های انفجاریش شما را میخکوب خواهد کرد. در پرایم ویدئو و اپل تیوی می‌توانید آن را مشاهده کنید. فیلم شماره 8 هتل آرتمیس. Am I gonna make it out of here? We can do it together. This is what I do. Visiting hours are never. هتل آرتمیس. این تریلر جنایی آینده نگرانه در لس آنجلس بیمارستانی مخفی برای تبهکاران را به تصویر می کشد که جودی فاستر آن را اداره می کند. وقتی یک سرقت به هرج و مرج می انجامد، مبارزه های شیک و تیراندازی های پرتنش آغاز می شود. بازیگرانی چون دیو باتیستا و سوفیا بوتلا این اثر را به گزینه‌ای جذاب برای دوستداران اکشن دیستوپیایی تبدیل کردند. کجا تماشا کنیم؟ در پرایم ویدئو و اپل تیوی اویلیبل است. فیلم شماره 7 کینگزمن. As gentlemen, after all, manners maketh man. کینگزمن. این پیش درآمد از مجموعه کینگزمن با کارگردانی متیو وان ریشه های این سازمان جاسوسی را در بستر جنگ جهانی اول کاوش می کند. رالف فیانز در نقش دوک آکسفورد با مبارزه های خوش‌سبک و داستانی پر از جاسوسی و ماجرا اثری خلق کرده که هم طرفداران کینگزمن و هم علاقه‌مندان به اکشن تاریخی رو راضی میکنه. برای تماشا دیزنی پلاس و پرایم ویدئو رو جستجو کنید. فیلم شماره 6 اتمیک بلاند. It's going to get me killed. بلاند اتمی. شارلایز ترون در این تریلر جاسوسی پرزرق و برق نقش مأمور MI6 رو بازی میکنه که در برلین در جنگ سرد دنبال لیستی مخفی هست. کارگردانی دیوید لیچ، مبارزه های نفسگیر و فیلمبرداری نئونی این فیلم را به یکی از برترین آثار اکشن زن محور تبدیل کرده است. موسیقی دهه 80 و بدلکاری‌های خیره کننده آن را غیر قابل چشم پوشی می‌کنند. میتونید در نتفلیکس و پرایم ویدئو اون رو نگاه کنید. فیلم شماره 5 زمانی برای مرگ نیست. زمانی برای مرگ نیست. آخرین حضور دنیل کریگ به عنوان جیمز باند یک شاهکار جاسوسی است. کارگردانی کری جوجی فوکوناگا با تعقیب و گریزهای انفجاری و مبارزه‌های تن به تن همراه با داستانی احساسی این فیلم را به یکی از بهترین‌های سری باند بدل کرده است. بازی رامی مالک و لاشانا لینچ عمق بیشتری به این ماجرا می‌بخشد. در پرایم ویدئو و اپل تیوی میتونین اون رو تماشا کنید.
فیلم شماره 4 ریبل ریج. Suspect is armed. He goes down. He does not get back up. ریبل ریج. این تریلر انتقامی داستان تفنگداری سابق را روایت می کند که علیه سیستمی فاسد می ایستد. کارگردانی جریمی سنیر با ترکیب خشونت خام، تعلیق و نقد اجتماعی اثری خلق کرده که مبارزه های پرضرب و تعقیب های ماشینیش آن را به یکی از برجسته ترین اکشن های سال تبدیل کرده است. این فیلم در نتفلیکس موجود است. فیلم شماره 3 پولار. Thought you stopped smoking. Figured it wouldn't kill me. پولار. مدز میکلسن در نقش آدمکشی بازنشسته در این تریلر نئون نوار می درخشد. وقتی کارفرمای سابقش او را هدف قرار می دهد، جنگی پر از مبارزه های خشن و تیراندازی های شیک آغاز می شود. کارگردانی یوناس آکرلاند و طنز سیاه پولار را برای طرفداران اکشن های جان ویک گونه به اثری ضروری تبدیل کرده است. کجا تماشا کنیم؟ نتفلیکس. فیلم شماره 2 استخراج 2. استخراج 2. کریس همسورث در نقش تایلر ریک در این دنباله اکشن مأموریتی غیر ممکن برای نجات خانواده‌ای از زندان را دنبال می‌کند. کارگردانی سم هارگریو و تهیه کنندگی برادران روسو با صحنه‌های مبارزه طولانی و بدلکاری‌های حیرت انگیز این فیلم را به یکی از بهترین اکشن‌های 2023 تبدیل کرده است و در نتفلیکس قابل دسترسی است. فیلم شماره 1 شکار گرگ. 인간 진화의 새로운 형태를 제시할 것으로 보입니다. شکار گرگ. این فیلم کره‌ای ترکیبی بیرحمانه از اکشن و وحشت است. داستان در کشتی پر از جنایتکاران رخ می‌دهد که آزمایش مرگباری آن را به جهنمی شناور بدل می‌کند. کارگردانی کیم هونگ سون با خشونت بی‌امان و مبارزه‌های رزمی این اثر را برای طرفداران رید و قطار بوسان به یک تجربه بی‌نظیر بدل کرده است. در پرایم ویدیو و اپل تیوی این فیلم مهیج رو ببینید. دوستان اگر از این ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنین، شیر کنین و دکمه زنگوله رو بزنین تا ویدیوی آینده باحال زندگی کنین.